چرا پلتفرم‌ها عضو جدایی ناپذیر از زندگی ما شدن؟ سریع رشد میکنن، مقیاس پذیرن و میتونن راحت بازار سنتی رو بگیرن. با من مانوئل تو قسمت دوم فصل دوم رود تو استارتاپ همراه باشید. خب سلام علیکم، امیدوارم که خوب و خوش و خرم باشید. قسمت دوم رود تو استارتاپ رو در خدمتتون هستم. امیدوارم که قسمت اول به درتون خورده باشه. اگر هم تا حالا ندیدید برید اینجا و قسمت اول رو ببینید. خب بدون اتلاف فخر میخوام بریم در مورد پلتفرم‌ها با هم صحبت کنیم. خب تعریف پلتفرم‌ها خیلی ساده است. ما دو تا وجه داریم، کانسیومر و پرودوسر. یه وجه یعنی حداقل باید دو تا وجه داشته باشه. یک طرف داستان یه چیزی رو ارائه میده، پرودوسر هستش، و یه ساید داستان، یه طرف داستان قراره اون خدمات رو بگیره و پلتفرم اون وسط میاد و خلق ارزش میکنه، اون وسط میاد اون ارزش رو کرییت میکنه، این دوتا رو با هم کانکت میکنه و عملا اون ارزش افزوده یا ارزشی که صاحب بیزنس داره خلق میکنه بحث همین ارتباط این دو وجه هستش و حداقل دو وجه. حداقل میتونه یه بیزنسی 3 یا 4 وجه داشته باشه و هر چقدر این وجه ها زیاد بشه خب قاعدتاً پیچیدگی اون بیزنس و بیزنس مدل زیاد میشه. همونطور که توی قسمت بوم ناب و نوشتن بوم ناب تو فصل اول در موردش صحبت کردیم که اینجا میتونید برید اون قسمت رو ببینید، ما گفتیم که در پلتفرم ها وقتی ما دو تا وجه داریم و بیشتر، ما متاسفانه خوشبختانه باید برای هر کدوم از این وجوه یک بوم ناب بنویسیم. چرا؟ چون ما با هر وجه این پلتفرم باید رفتار منحصر به فرد خاص خودش رو داشته باشیم و ارزش پیشنهادی منحصر به فرد اون رو دلیور بکنیم، مشکلش رو خوب درک بکنیم، دقیقاً بدونیم مشکلش چیه، چه راهی داره، اول اصلا سگمنتمون چیه، کدوم بخش مثلا در پرودوسر اون قسمتی که خب ارائه دهنده خدمت هستش و اون کار رو داره انجام میده در اون وجه، خب چه سگمنتی داره، چه نیازی داره، چه مشکلی داره، چه ارزش افزوده، چه ارزش پیشنهادی باید بهش ارائه بدیم، کانالاش چیه و موارد دیگه، حتی متریکاش فرق میکنه. عملا این دو تا وجه با هم برنامه‌شون جدا هستش. توی کانسیومر خب قاعدتاً داستان متفاوته. پس ما در وهله اول با بیزینس هایی طرف هستیم که حداقل دو وجه داره و اون دو تا وجه رو ما باید راضی نگه داریم. اصل داستان این رضایت دو تا طرف هسته و اینجوری نباشه که یه طرف راضی باشه یه طرف ناراضی باشه، چون هر دو دارن خلق ارزش میکنن و بیزینس ما وابسته است به این دو تا وجه. در مورد چند وجهی ها صحبت کردیم. ما دو وجهی اگه بخوایم مثال بزنیم، خب اسنپ میتونه یه پلتفرم دو وجهی باشه، یه طرفش مسافر یه طرفش راننده هستش، اسنپ فود رستوران و اونی که خب غذا رو سفارش میده. اما اینجا یک وجهی هم میتونیم براش در نظر بگیریم، پیک ها هستش، چون عملا ما در اپیزود مربوط به مقیاس پذیری که اینجا میتونید برید نگاه کنید، میدونید که ما اگر بخوایم تملک سیستماتیک روی پیک های موتوری داشته باشیم جلوی مقیاس پذیری ما رو میگیره. پس مجبوریم که این پیک های موتوری هم به عنوان یک وجه دو جدایی در نظر بگیریم، کما اینکه میتونه از روش برون سپاری میاد و خرید خدمت میکنه از اسنپ بایک یا مثلا از بیا میاره و امثال هم و هر کسی که بتونه ازش این خدمت رو بگیره. اگر از دو وجه بیایم بالا، مهمترین مثالی که میتونیم بزنیم روی پلتفرم های سه وجهی میتونیم بگیم آپارات، یوتیوب. اینها میشن پلتفرم های سه وجهی، یعنی که یه تولید کننده محتوا داریم، پرودوسر، یه مشاهده کننده همون کانسیومر که میاد این رو ببینه، و در نهایت اون کسی که تبلیغ میده، اون کسی که تبلیغ کننده هستش میشه وجه سوم داستان. اگه به تعریف پلتفرم برگردیم، به انگلیسی پلتفرم میشه سکو و عملا ما داریم در مورد یک سکو برای دیده شدن، سکو برای بیشتر فروختن و بیشتر دیده شدن عملا داریم صحبت میکنیم. پس عملا ما داریم در مورد یک سکو و یک جایی که آدم ها میان و میخوان اون خدمتی که دارن ارائه میدن یا محصولی که دارن میفروشن رو بیشتر بفروشن. پس پلتفرم‌ها وظیفه اصلیشون در سمت پرودوسر این هستش که کمک کنن به بیشتر دیده شدن، کمک کنن به بیشتر فروختن و درآمد بیشتر. عملا پس ما میدونیم که ارزش پیشنهادی که سمت پرودوسر داریم توی بوم ناب، عملا داریم در مورد چه چیزی صحبت کنیم. اما در مورد بحث دومی که میخوایم در مورد پلتفرم صحبت کنیم، همونطور که میدونیم
پلتفرم ها ذاتاً مقیاس پذیرن. چرا ذاتاً مقیاس پذیرن و چرا میتونن رشد نمایی و بدون محدودیتی داشته باشن؟ چون دارن از منابع اشتراکی استفاده میکنن. منابع اشتراکی و شیرد ریسورس ها منابعی هستن که به شما کمک میکنن از منابعی که داره یه جای دیگه هرز میره، هدر میره، شما استفاده بکنید برای خلق ارزش خودتون. مثلا مثال خدمتتون بزنم، اسنپ میاد میگه که اوکی، من که ماشین از خودم نباید داشته باشم چون جلوی مقیاس پذیری و رشدمو میگیره. شمایی که ماشین داری آقای آژانسی، شما که رفت و میری برگشت خالی برمیگردی، یا مثلا در روز اون موقع که من نبودم نصف روزت خالی بود، یا اون آژانس نمیتونست کل روزتو پر بکنه، پس من برات از این جای خالی، اون ریسورسی که داره هدر میره استفاده میکنم، برات خلق ارزش میکنم. رستورانی که ارزم بزرگشان شما از 100% اون منابع استفاده نمیتونی بکنی، نمیتونی 100% پخت غذا داشته باشی، مشتری داشته باشی، من براتون مشتری رو میارم و مثالهای از این جنس. به خاطر همین پلتفرم اینجا از شیرد ریسورس ها استفاده میکنن، منابع اشتراکی استفاده میکنن و عملا کلید واژه اقتصاد اشتراکی از اینجا میاد. خب مفهوم دوم که در مورد پلتفرم باید بدونیم اثر شبکه‌ای هستش. اثر شبکه‌ای مهمترین پیشرانه و مهمترین نکته پلتفرم به حساب میاد. اثر شبکه‌ای تابعی از تعداد کاربران هستش، یعنی هر چقدر تعداد کاربران توی پلتفرم زیاد باشن اثر شبکه‌ای زیاد میشه. عملاً برد یک پلتفرم در این هستش که آدم‌های بیشتری از این پلتفرم استفاده بکنن و به همدیگه پیشنهادش بدن و هر چقدر این شبکه گسترده‌تر بشه و این اثر قدرتمند و پایدارتر بمونه، پلتفرم موفق‌تر میشه. یعنی هر چقدر آدم‌های بیشتری که اون سگمنت رو یعنی سگمنتی که ما مد نظرمون هستیم، آدم‌های بیشتری دارن از این پلتفرم استفاده میکنن، پس اون پلتفرم برنده بازی میشه. عملا ما در پلتفرم ها یوزر بیس تو هر دو وجه نکته بسیار مهمیه. اما داستانی که تو پلتفرم ها همیشه محل بحث هستش و اشتباه بزرگی که صاحبان پلتفرم ها مرتکب میشن، بحث مرغ و تخم مرغ هستش. یعنی اول پرودوسر بوده یا کانسومر بوده، یعنی اول ما اراده از خدمت باید اضافه کنیم یا فروشنده باید اضافه کنیم، فروشنده اون محصول یا ارائه خدمت، یعنی اصلا ساید پرودوسر، یا نه کانسومر و ساید یوزر رو باید زیاد بکنیم. مثل داستان مرغ بوده یا تخم مرغ. یعنی تو اگه در یک بازار رقابتی هستی، اگر بدونی این دوتا رو با هم چطور بتونی متوازن رشد بدی، این برگ برنده شما محسوب میشه. پس ما عملا با یک رابطه منطقی یکم به قول ما پرودوسر باید زیاد کنی، شاید 5 برابر 10 برابر یا یوزر باید زیاد کنی، بعد دوباره یکم پرودوسر زیاد کنی، یکم با یه نسبت مشخصی دوباره کاربر اضافه کنی. یعنی این نسبت رو شما در پلتفرمتون باید به دستش بیارید، یعنی چقدر یوزر به یک پرودوسر نیاز دارن، همینجوری بریم بالاتر چقدر یوزر. یعنی ما وقتی که یه مقدار هم باز هم مثلا پرودوسر زیاد شد، نیاز داری باز کانسومر جدید اضافه کنی. یعنی این فرایند جدید سازی و حالا بروزرسانی کاربر توی پلتفرم بحث جدیده. به خاطر همین همچنان هم پلتفرم‌های مثل اسنپ هم به دنبال نیو یوزر هستن، به دنبال نیو کاستمر هستن. مخصوصا دیجیکالا داره میخواد مثلا وارد حوزه‌های مختلف بشه، هی بعد کمپین‌های مختلف برای اون چیز جدید ایجاد بکنه. پس این داستان مرغ و تخم بسیار بسیار مهمه. شما باید در پلتفرم خودتون اینو نسبتش رو به دست بیارید و مرحله به مرحله برید جلو. اما من چیزی که یاد گرفتم این هستش که شما اول ساید یوزر رو ببرید، چون معمولا ما بچه‌ای که می‌بینیم میرن آقا که مثلا من رفتم ندونم 10000 تا سرویس دهنده رو پیدا کردم. این 10000 تا سرویس دهنده وقتی یک نفر یوزر هم نداشته باشی به درد هیچکی نمیخوره، به درد خودت هم نمیخوره. پس باید شما به جایی که چون اونا آسان‌تر، اونا آدما خب به هر حال به دنبال پولن دیگه، به دنبال درآمد بیشترن و شما بهشون این قول رو میدید که یوزر بیشتر میاد، اما نتونید این قول رو برآورده کنید، این ارزش پیشنهادی رو دلیور بکنید، فایده نداره. پس این داستان مرغ و تخم مرغ و توازن بین دو تا سایت که بسیار بسیار مهمه برای پلتفرم‌ها. خب بخش اول فکر کنم برای الان کافیه، بریم یه استراحت کنیم برگردیم.
خب در این بخش میخوام در مورد یک مفهومی به نام درجه آزادی یا اوپننس یک پلتفرم صحبت بکنم. این اوپننس یک پلتفرم خیلی خیلی میتونه روی بیزنس شما، روی سگمنت های شما تاثیر بذاره یا اصلا تاثیر بگیره از سگمنت های شما. یه جایی شما به نفعتونه درجه آزادی رو باز بذارید، چون اونجا شاید احتمالاً بازار رقابتی وجود داره، اقیانوس قرمز هستش و خیلی اونجا نیاز هستی که شما این رو آزاد بذارید، حق انتخاب به آدم بدی. یه جایی نه، اصلا این اتفاق نباید بیفته، حق انتخاب نباید بهش بدی. هر چقدر حق انتخاب بهش بدی، آزادی بیشتر بهش بدی، اونجا اتفاق برعکس میفته، شاید اصلا کاربره اونجا رویال نشه. اما توی بحث درجه آزادی و اوپننس پلتفرم‌ها هر چقدر این داستان بازتر باشه، یعنی آزادی بیشتر باشه، اون بحث مالکیت معنوی، مالکیت فکری که وجود داره و کپی رایتی که وجود داره برای محصولات و خدماتی که داره اونجا ارائه میشه، خیلی کار رو سخت‌تر میکنه. پس ما باید در نظر بگیریم که استراتژیمون در توسعه یک پلتفرم چی هستش و این درجه آزادی چقدر میتونه به اون کمک کنه. چون همونجور که گفتم هر چقدر این رو اشتباه به این درجه آزادی رو تعیین بکنیم، متاسفانه اتفاقی که میفته نمیتونیم رشد پلتفرم‌ها رو شاهد باشیم. وقتی در مورد درجه آزادی صحبت میکنیم، در تمام فرآیندها و زنجیره ارزش اون پلتفرم داریم صحبت میکنیم، از حتی سایدهای مختلف. اگه ساید کاربر، ساید ارائه دهنده، ساید پرووایدر نرم افزار یا هر چیزی که هست، اونجا باید در نظر. مثلا شما هر چقدر بسته باشه، باید شما بر اساس قوانین و سیاست‌های بسته اون صاحب پلتفرم و اون حکمران پلتفرم باید اون کار رو انجام بدید و اون رو و خیلی سخت‌تر میشه فرآیند. مثلا عملاً آدمایی که توی اندروید دارن اپ توسعه میدن خیلی کارشون آسان‌تره نسبت به کسی که میخواد مثلا در اپ استور مثلا یه اپی رو بذاره. پس این تفاوت رو میتونید در نظر بگیرید. حتی در سطح کاربر هم اتفاق وجود داره، یعنی کاربر مثلا نمیتونه با اندروید ارتباط برقرار بکنه و امثال هم. یعنی مثلا حتی میخواد یه چارچوب محتوایی وجود داره، چارچوب نوشتاری وجود داره و اصلا یه سری چیزا، محدودیت‌های نوشتاری، کلمه و همه چیز، یعنی هر چیزی که در تمام اون زنجیره ارزش میتونه آزادی رو سلب کنه یا آزادی بده، ما در مورد اون داریم صحبت می‌کنیم. و بعضی موقع شما مثلا در نظر بگید آزادی، مثلا خیلی آزادی دادن چیزی، مثلا حتی بسته بودن اتفاقا به درد میخوره. مثلا یه جایی شما میخواید یک محتوایی رو اون کاربرتون وارد بکنه یا اون پرودوسرت وارد بکنه، اگر باز بذارید که هر چی دوست داره بنویسه، قاعدتا اونجا دیگه شما نمیتونید هیچ پردازشی رو اون داده داشته باشید، نمیتونید اون داده رو مدیریت بکنید یا نمایش درست بدید. پس شما یک چارچوب سفت و سختی داری بهش میدی، آقا این حتما باید تو این غالب باشه، حتما باید تو این فریم ورک قرار بگیره. مثلا من مثال خدمتتون بزنم، ما یک امکانی رو گذاشتیم توی این سمینار به نام دعوتنامه که آدما بتونن ایمیل و پیامک برای کاربر بفرستن. و اینکه ما اگر مثلا می اومدیم این درجه آزادیشو خیلی در نظر می‌گرفتیم، اینا هر چی میتونستن ارسال بکنن و هر اسپمی و هر اتفاقی میتونست در این خدمت ما بیفته. یعنی اون برگزار کننده مثل هر چیزی از طرف این سمینار ارسال بکنه و کاربر اصلا شر بشه، داستان بزرگی بشه. پس ما چیکار کردیم؟ عملاً اومدیم دکمه به دکمه و نوشته به نوشته گفتیم از چیزای آماده استفاده کن. حتی عنوان از یکی از این نمونه‌ها، حتی میخوای متن رو درست کنی، یکی از این متن‌ها تو فقط میتونی متن‌ها رو عوض کنی، تو میتونی فقط دکمه ها رو عوض کنی. یعنی عملاً من چارچوب مشخص با درجه آزادی 0 بهش دادم که بتونه یه چیزی رو آماده کنه. اینجا من در اینجا مثلا میتونم این سختی رو داشته باشم و این عدم آزادی رو بهش توی درجه آزادی سمینار بدم. اما مثلا یعنی میخوام بگم که میتونه یک پلتفرمی چند تا نوع آزادی باشه، نمیتونیم کلی بگیم آقا یه چیزی خیلی آزاده اون پلتفرمش اوپننسش بالاست، نه اوپننسش پایینه، نه اینجوری نیست. مثلا در ایسان همونجوری که گفتم این خیلی بسته است، ولی مثلا مثلا انتخاب نرم افزار اوپننس 100%. شما آقا هر چیزی دوست داری میتونی وبینار باش برگزار کنی، هر نرم افزاری. پس عملا اینجا ما باز گذاشتیم به خاطر چی این کار انجام دادیم؟ چون ما می‌خوایم یک ارزش ایجاد بکنیم، حق انتخاب ایجاد کنیم. ما می‌خوایم از این طریق وبینار بیشتری آدم‌ها بیان برگزار کنن، یعنی ما درگیر فقط یک نوع نرم افزار نباشیم. پس اینجا درجه آزادیش رو زیاد کردیم چون استراتژی پشتش وجود داره. اما می‌خوایم بریم در مورد
بحث بعدی صحبت کنیم، بحث مدل های درآمدی پلتفرم عمدتاً از چه مدل های درآمدی استفاده میکنن. خب مهمترین مدل درآمدی، خب همونطور که میدونیم پلتفرم ها مچ میکرن عملا، یعنی عملا خب ما میدونیم مثلا مچ میکر در دنیای فعلی بسیار بسیار وجود داره و اون واژه بعدش میشه واسطه گری. عملا شما دارید دلالی میکنی یا واسطه گری میکنی، اون خیلی عمومی تره، ولی شما در کنارش دارید ارزش ایجاد میکنید، کسب و کار پایداری دارید شکل میدید و برای هر دو طرف دارید ارزش خلق میکنید. عملا این نمیتونه اسمش دلالی باشه یا واسطه گری باشه، اما شما دارید مچ میکینگ تا حد زیادی میکنید، نیازهای ایشون رو، نیازهای یک وجه رو به نیازهای وجه دیگه میاری و با هم فیت میکنی و عملا مچ میکینگ انجام میدید. اما برمیگردیم به مدل های درآمدی. وقتی که شما مچ میکر هستید، پس قاعدتاً اون وسط چیزی که عاید شما میشه کامیشن، کارمزد اون تراکنش، ترانزکشن فی. خب مثالش خیلی زیاد هستش. اسنپ عملا داره کارمزد میگیره، اسنپ فود داره کارمزد میگیره و خب یه چیز مرسومی هستش این کامیشن و پلتفرم در اولویت اول از مدل درآمدی کامیشن استفاده میکنن. اما بحث بعدی توی مدل بعدی میتونیم مدل حق اشتراک اجازه دسترسی یعنی اکسس شارژ رو صحبت بکنیم در موردش. یعنی شما به ازای دسترسی به پلتفرم، دسترسی به این منابع، دسترسی به دیده شدن، شما یک حق اشتراکی رو پرداخت میکنید. یک مهمترین کسب و کاری که میتونیم ازش اسم ببریم که کسب و کار لینکدین هستش که از یعنی عملا فریمیوم داره استفاده میکنه. یعنی ما در مورد مثلا فریمیوم صحبت کنیم. شما از ابتدای داستان نمیتونید پریمیوم بکنید، از ابتدای داستان نمیتونید اشتراک بگیرید. زمانی شما میتونید اشتراک بگیرید که کلی ارزش برای اون آدم خلق بکنید، انقدر ارزشمند باشه اون پلتفرم شما، انقدر مهم دستیابی به مثلا برای سمت پرودوسر، دستیابی به کاربر براش مهم باشه و حتی کاربر دسترسی به پرودوسر براش مهم باشه. در این شرایط شما مثلا یه چیز خاصیه در عمل نمیتونه اونا رو پیدا بکنه، شما یک بازار پرایوت ایجاد کردید و همه اینها دلیل میشه که شما از همون ابتدا مثلا بتونید پریمیوم بگیرید. اما باید در نظر بگیرید شما از ابتدای داستان اگه بخواید اشتراک ایجاد بکنید و اکسس شارژ داشته باشید، موردی که ایجاد میکنه اثر شبکه منفی میتونه براتون ایجاد کنه. یعنی همون اوایل آدمایی هم که میان وارد این سیستم میشن با یه بریر بزرگ، با یک مانع بزرگ روبرو میشن و به مشکل برخورد دیگه برمیگردن، حتی تبلیغات منفی هم برای شما انجام میدن و اون رشد نمیتونه اتفاق بیفته. فلذا اتفاقی که باید بیفته، شما باید در ادامه وقتی که یوزر بیستون زیاد شد، یوزر بیس زیاد، ارزش پیشنهادی زیاد، ارزش زیادی دارید خلق میکنید، اون موقع یواش یواش میتونید وارد مدل درآمدی فریمیوم بشید. زمانی که دیگه یواش یواش فریه، مثل لینکدین، از یه جایی بعد که شما میخواید نکات پریمیوم داشته باشید، یه سری امکانات پریمیوم داشته باشید، میرید وارد پریمیوم میشه. بحث بعدی رو بحث تبلیغاته. یعنی مدل درآمدی دیگه‌ای که میتونن پلتفرم‌ها داشته باشن مدل تبلیغات هستش. گوگل بزرگترین پلتفرمیه که داره از این کار انجام میده. همونجوری که میدونید گوگل میشه یک دو تا وجه که اون که تولید کننده محتوا هستش و اونی که سرچ میکنه، سرچر محتوا هستش. ولی از اون به بعد یک تبلیغ دهنده هستش که گوگل اد میتونید بگید بزرگترین درآمد گوگل میشه اون گوگل ادزش و اون گوگل ادزش عملا داره از همین مدل درآمدی ادورتایزمنت استفاده میکنه. عملا یه جوری دیگه این رو اینهانسد اکسس چارج یا حق اشتراک در افزایش دسترسی هم بهش گفته میشه. یعنی عملا یه سری آدما بهتر دیده میشن، یعنی اون یه سری سایتایی که داره اونها رو به قول معروف سئو میکنه، یعنی اونها رو ایندکس میکنه، میتونن دسترسی بیشتری داشته باشن. مثلا در ای سمینار ما اومدیم افزایش دسترسی رو برای یه سری برگزاران زیاد کردیم. مثلا بج سفارشی بهشون دادیم، اونا میتونن بر اساس موضوع هدفمند میتونن بج سفارشی بگیرن و بیان نتایج بهتر دیده بشن، بیشتر دیده بشن. بعد حواسمون باشه که اونایی که دارن به صورت ارگانیک در بیزنس شما زیست میکنن، اونها هم باید اون ارزشی که قرار بوده بهشون بدید رو تجربه بکنن، بیشتر دیده بشن. یعنی عملا اینجوری نباشه که شما تا هزینه تبلیغات ندید، هزینه اون بج سفارشی ندید یا هزینه بیشتر یا گوگل ادز ندید، هزینه شما دیده نشید. یعنی عملا داره اون کور
کور ولیو پلتفرم دلیور نمیشه، اما داره هی تبلیغ و این اثر شبکه منفی داره و هر چقدر طولانی تر باشه به مرور دیگه بیزنس نمیتونه ریتنشن داشته باشه و نمیتونه رشد داشته باشه. فلذا اتفاقی که باید بیفته این هستش که شما حواستون باشه در این نوع افزایش دسترسی یه جوری، یعنی یه جورایی ویژه کردن یه سری از اون پرودوسرها، باید حواستون به این قضیه باشه. اما یک اتفاق دیگه هم در پلتفرم میفته، یه مدل درآمدی دیگه در پلتفرم هستن که Enhanced Curation Charge، حق اشتراک گزینشی و سازماندهی شده اسمش هستش. یعنی آقا تو داری یک جاهی انگار اطلاعات بیشتر و سازماندهی شده و یه چیز بیشتر و زیادتری رو به کاربری که داره سرچ میکنه میده. مثلا یه پلتفرمی داریم سیتر سیتی که میاد بیبی سیتر میده که این کار انجام میده، میاد یک بخشی رو اطلاعات بیشتری نسبت به یک پرستار رو بیشتر بهش نشون میده، چیزی که در حالت عادی اون اطلاعات کفایته، ولی مثلا شاید داده هیستوریکال از اون داشته باشه، داده رفتاری باشه، یه سری تستای روانشناسی باشه و الی آخر. یعنی تو یه چیز بیشتری رو داره میگیره، از یک اطلاعات بیشتری میگیره. اما شاید بگی که این مثل فریمیوم دیگه، چه فرق میکنه؟ یعنی من که پریمیوم مثلا میتونم داشته باشم. خیر، این فرقش با اون این هستش که اونجا تو فریمیوم شما یه سری امکانات رو پریمیوم میکنی و اینجا من میخوام یه چیز بیشتری اطلاع، یعنی اطلاعات بیشتری، یه چیز بیشتری رو ارائه بدم، پس اینجا میام یه چارج بیشتری رو اتفاق میکنم، مثلا یه چیز پولی رو میگیرم یا درصدی رو میگیرم یا موارد این شکلی. خب به عنوان بحث آخر میخوام در مورد این صحبت کنم که خب پول اصلی رو باید از کی بگیریم. ما همیشه در زمانی که میخوایم در مورد رونیو استریم صحبت بکنیم، من میگم آقا به نظر شما کیه که به دفعات زیادی مشکلی که دارید رو برمیخوره و عملا نیاز زیاد به شما داره و شما اگه نباشید میمیره؟ اون میتونه گزینه خوبی برای پول دادن باشه. یه زمانی هست از کاربر هم شما نمیتونید پول بگیرید، یعنی عملا در جاهایی هستش که کاربر هم پول نمیده، عملا هر دو تا وجه هم پول بده نیستن. در این موارد ما میگیم که شما میتونید از استراتژی ثرد پارتی استفاده کنید، یعنی یه ثرد سایدی بهش اضافه بکنی که بیاد اون پول بده، یعنی عملا تبلیغات. مثلا در جایی مثل یوتیوب شما در نظر بگیرید از همون اول اگه مثلا میومد اشتراکش رو پریمیوم میکرد، فریمیوم مدل درآمدش رو فریمیوم میکرد، قاعدتا اینجوری که رشد کرد الان دیگه رشد نمی‌کرده. همین اتفاق برای گوگل اگه مثلا سرچ پولی بکنه، نه کاربر پول میده نه شرکت، اون صاحب سایت پول میده. قاعدتا کسی که باید پول بده یه نفر سومیه، پس یه سایت سومی اضافه میشه. شما در نظر بگیرید که دیوار همش پول بگیره، قاعدتا الان هم جدیدا شروع کرد یه سری از دستا پول میگیره. این اشتباهه، یعنی عملا از یه جا به بعد یه شبکه بازیگر دیگه تو بازی بیاد و پول بگیره، پول نگیره ازشون، دیگه یواشاشون سویچینگ کاستش راحت تره. پس حواستون باشه که ما در جاهایی که این جواب باید به خودمون بدیم که پول از کی باید بگیریم. بعد حواستون باشه که دقیقاً کی به ما بیشتر نیاز داره و حاضر پول بیشتر به ما بده، یعنی همون داستان کیه که به تعداد زیاد به دفعات زیاد به ما نیاز داره. عملاً سویچینگ کاستش بیشترین حالت ممکنه و اون احتمال بیشتری وجود داره که پول بده. عملاً این سویچینگ کاست، هزینه تغییر، به مرور ایجاد میشه، یعنی همون اول شما نمیتونید بگی آقا من سویچینگ کاستم زیاده. اما حالا این سویچینگ کاست چیه میخوام بهتون بگم، اینو نگه دارید اینجا. پس هر کسی که هزینه تغییر بیشتری داره قاعدتاً گزینه بهتریه برای اینکه پول بده. اما اگر به از دو تا سایت به این نتیجه رسیدید که هیچ کدوم از اینا قرار نیست به شما پول بدن، نفر سوم، سایت سوم قرار به شما پول بده. اما سویچینگ کاست مهمترین ویژگی و مهمترین عامل استیکنس و چسبندگی مشتری به شما سویچینگ کاسته. یعنی هر چقدر شما ارزشی که دارید خلق میکنید، سطح آزادی که ایجاد میکنید، اون ارزش تعلقی که در بیزنستون ایجاد میکنید و هر چقدر کلا هزینه تغییر اون کاربر رو زیاد بکنید، کاربر به راحتی نمیتواند شما رو تغییر بدهد. یعنی هر چقدر بازار رقبای جدیدی رو ببینه، کاربر خیلی سخت تغییر پیدا میکنه، پرودوسر خیلی سخت. پرودوسر راحت تر میتونه تو پلتفرم‌های دیگه باشه. مثلا در نظر گرفتید راننده ها هم تو تفسیر، هم تو اسنپ، هم تو ماکسیمم بودن،
راننده براشون فرق نمیکنه کجا باشه، هر کی که بیشتر بده، خب هر جایی که تا میتونن استفاده بیشتری داشته باشن، خب اونجا قاعدتا هستن. پس سمت پرودوسر این سویچینگ کاست شاید خیلی آسون نباشه زیاد کردنش، اما توی سمت کانسیومر، سمت کاربر، شما خیلی راحت‌تر میتونید سویچینگ کاست رو زیاد بکنید. مثلا آدم‌ها به برند اسنپ، به امنیت اسنپ، به قیمت اسنپ، به یو آی و هر دلیل دیگه، آسونی و هر چیزی، به یک پارچگی بهها توجه کردن و به همین راحتی تغییر نمیده. عملاً اونهایی که اول بازار هستن و اونایی که معمولاً شیر زیادی از بازار دارن سویچینگ کاست بالاتری دارن و به همین دلیله که ما در اقیانوس‌های قرمز خیلی سخت میتونیم ورود بکنیم و رشد بکنیم. خب دمتون گرم که تا الان با من بودید. امیدوارم که مطالب خوبی بهتون گفته باشم. سعی کردم کاملا از تئوری جدا باشه. میدونید که در مورد پلتفرم ساعت‌ها میشه صحبت کرد. طبق معمولم سابسکرایبتون نره، کامنت و لایکتونم از من دریغ نکنید. مخصوصا کامنت بذارید که من حس ارتباط بیشتری باهاتون داشته باشم. بازخوردتونم حتما به من برسونید. دمتون گرم تا اپیزود بعدی. من مانوئل، اینجا اپیزود دوم فصل دوم رود تو استارتاپ. فعلا.